بابیزی گفت ما مورم حج مورم بچه خود گفت که بیا بوری امو خمس حساب کتابش کنی فلان از کارا کنی اینا آمادن گیر یک عالم سید بزرگوار کارهای انجام داد حساب کتاب شد. اینها بابیش معمولا غریبا را نان میداد، فقرا را نان میداد. इधर राशन जोर मुकदम था दार खाने से टक टक मुकदम थे को गरीब मारा बस खुद शेम ना बता टक टक मुकदम के वास मुकदम थे राशन ददा एक 5 किलो चावल ब्रेंच रोगन वजी चीज़ा ये बंदे खुदा मुगमा देख ज़मान रही बुदम दम जो हाईवे व दयास बुदक यज़दिया कि रही बुदम एक्सीडेंट शुद्ध हम स्टीयरिंग गाड़ी किस तरह मने पेपराई मराफ तक मने रिया द फारसी में कर रिया قبرغایم رفت که سه پیپره ما کسته تقریبا میده شد شکست روی ما کسته منیست هم شیشه کسی در بور شده بود اگر بلت نمیزد دیگه پرت شده بود. مدامون لحظه ما دیدم که بابا در عالم ببخشید برای چھت گاڑی است تا خود من جسم میں بسیار بغیر درد هیچ اصلا متوجه نشدم که روح از مانی بدن من جدا شد. از نفران اونجا که بوده پرسان که ما خو شنیده بودم که جان کندن بسیار سخته هیچ طور آسانی بشد. گفت ای از خاطر ازوی که خانه مردم شما دستگیری وکدی فقرا را تو واپس رفته نیستی و این کار را ادامه بدی دستگیری فقرا باشی غربا باشی. لذا اگر میخوای زنی من جان کندن تو است آسان چونه پریکٹیس کو پریکٹیس اگر نکنی دمنی دسترخوان خود خمی بازی بای میدی برای خوراک بای میدی بس وقت ایمت نمیتونی که بس سوال گو غریب را هم تو نان بدی نه نمیتونی بس اونجی موری در عالم برزخ اونجی خدای هر لبا عذابی عذاب است خدا هم خواه تو یک چاول گوشت را یک پلیٹ را بریانی را مثلا مثال کے طور پر یا فرنی را یا میوه را هر چیز که است تو برای ازی صبر نتنستی تو به بندگان فقیر از من رسایی نتنستی چی توقع داره اکسپیکت داره که در این دنیا ما تو را مقام بالات رو نشان بده ای که دوباره برگشت مخرب بابی خونگا پدر عزیز واقعا کی راز گفتی پدر عزیز گفت که شما اینجا نکته کاروباری مستمنیزی گفت که اگر میخوای غریبا را کمک کنی کوشش کو یک کاروبار داشته باش تجارت کنو تا امو مال و اموال تو هی دادا بیت بی تو بوری مثلا یک آدم است ٹیچر ہے یک آدم است رکشا والا ہے هم روز که میرم و مخ را ختم میگه هیچ او کمک نمیتونه خدا از اونجا رو پیغام میده که همین کاری که شما بونی منبع باید داشته باشید یک جگ او ما مخرم ختم میشه لیکن اگر چشمه داشته باشیم چی ویل ما باشه او ختم نمیشه لذا کاروبار داشته باش تجارت کو که پیسه گیر تو پای و غریب را کمک کنی در فقرا که است برسی و گفتم اوجی بندگی نماز روزه زکات دعاها در جای خو رسیدن به فقرا